سلام به همگی، خیلی خوش اومدین به کانال یوتیوبم. من پانتام. امیدوارم که هر کجا که هستین حالتون خوب باشه. امروز راجع به تلفظ فارسی صحبت میکنیم. یه 2 هفته پیش ازتون خواهش کردم که بهم بگین که تلفظ کدوم کلمات یه کمی براتون سخت‌تره و ممنونم از کسایی که اون پست رو دیدن و پاسخ دادن. درباره نکاتی که گفتین حتما صحبت میکنیم. منم یه نکته‌ای دارم که امیدوارم کمک کنه که تلفظمون یه کمی قوی تر بشه. اگر عضو این کانال نشدین خیلی ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنین و از این کانال حمایت کنین و با خبر بشین هر وقت که یه ویدیو جدیدی منتشر میکنم. حالا شروع کنیم. خب راجع به این نکات صحبت میکنیم ولی پایین ویدیو چپتر گذاشتم که هر جا رو خواستین بتونین رد کنین. مثال زیاد داریم امروز چون میخواستم که حتما این صداها رو اول کلمه بشنوین، وسط کلمه و آخر کلمه، ولی سعی میکنم که خیلی مکس نکنم بین کلمات، ولی خودتون میدونین که هر جا رو که خواستین میتونین ویدیو رو نگه دارین. با این اولی شروع میکنیم. که یکی از درخواست های شما بود. خب اول با این صدای مثل اپل. اول کلمه ابر، اهل، انجیر، اسب، اگر، گرم، کردن، رفتن، نمک، چند، ممنون. خب پس این همش بود. حالا این که من همیشه یه A با یه کلاه می نویسم، این روش منه، ولی این صدای آرت. اول کلمه آفتاب، آب، آبی، آلمان، آرزو، باران، حال، ساده، لامپ، بابا. آخر کلمه چرا، کجا، بالا، صدا، بیا. خب حالا این دوتا رو با هم میبینیم، و با این ترکیب شروع میکنیم. سلام، سلام، سلامتی، سلامتی، برادر، برادر، هوا، هوا، فردا، فردا. و حالا کارگر، کارگر، دارم، دارم، مادر، مادر، خواهر، خواهر، آفرین، آفرین. خب حالا صدای که مثل این حرف اسپانیایی خدا یا خولیو میگیم. این فکر میکنم خیلی سخت نیست، ولی گاهی یه ذره مثل میشنوم که یه ذره بیشتر باید بگین، انگاری که یه چیزی تو گلوتون گیر کرده. همینطور که این کلمه خلط داریم، فلم، که مال درس پیشه، از ته گلوه دیگه، خلط. یا خورخور کردن، right? To snore. چون وقتی خورخور میکنین یا خور رو پف میکنین چیکار میکنین؟ right? از اینجاست. خب اول کلمه خوب، خیلی، خسته، خاله، خوشحال. وسط کلمه دختر، ببخشید، آخر، درخت، میخوام. آخر کلمه پاسخ، کاخ، میخ،
ملخ، نخ. خب حالا رسیدیم به این صدای ق، قاف و قین. اولا اگر اشتباه نکنم در زبان عربی این دوتا تلفظشون فرق میکنه، ولی تو فارسی نه، دوتاش مثل هم تلفظ میشه، ق. میتونین اینو مثل آر فرانسوی فکر کنین، غ. مثل آب قرقره کردن، to gargle water. چون وقتی آب قرقره میکنیم از اینجا میاد دیگه. So gargle، قرقره. میدونم که این صدا شاید برای خیلی از شما سخت ترین صدا باشه، ولی حالا این چند تا نکته است که به ذهن من رسید که شاید کمک کنه. یکی اینه که واقعا آب قرقره کنین که قشنگ حس کنین که این از کجای گلو میاد. آب قرقره کنین، ببینین از اینجاست. میتونین تمرین کنین که پشت زبونتون رو بکشین بالا، با صدای ر شروع کنین، جلوی دهن، ر ر ر، بعد بکشین بالا و عقب، و این یه کمی کمک میکنه که این صدا ایجاد بشه. یه نکته دیگه اینه که دراز بکشین. فکر میکنم که وقتی دراز میکشین یه کمی راحت تره که این صدای ق رو حس کنین و تمرین کنین. Obviously don't gargle water when you're laying down، ولی این ستا رو تمرین کنین، شاید بتونه یه کمی کمک کنه. خب اول کلمه قیچی، قیچی. قارچ، قارچ. قرار، قرار. غذا، غذا. غروب، غروب. غر زدن، غر زدن. وسط کلمه آقا، آقا. بشقاب، بشقاب. رقیب، رقیب. روغن، روغن. شغل، شغل. کاغذ، کاغذ. آخر کلمه برق، برق. فرق، فرق. شرق، شرق. دروغ، دروغ. شلوغ، شلوغ. مرغ، مرغ. خب حالا یه چالشی دارم براتون. این کلمات یا دو تا قاف داره یا قین و قاف داره. ببینین میتونین تلفظ کنین. قاشق، قاشق. دقیق، دقیق. قایق، قایق. غرق، غرق. قورباغه، قورباغه. خب میدونم که سخته، ولی تمرین میخواد فقط. خب از آخرم این یه نکته‌ایه که من بیشتر با زبان آموزای آمریکایی میبینم. این صدای اضافه که هست right? short مثل pen, pet, red. ولی چون انگلیسی دیپتانگ زیاد داره، این صداهای ای، او اینا، خیلی میبینم که زبان آموزای آمریکایی این اضافه رو میکشن، میگن ای. و حتی با کلماتی که مثل که، به جای که میگن کی. خب مثلا اینو میگن مادری من یا پدری تو، اسمی من، که میگم طبیعیه چون خب انگلیسی خیلی این صداها رو داره، ولی سعی کنین که خیلی کوتاه، short مادر، مادر من،
پدر پدر تو. اسم اسم من. حال شما. خب اینم تمرین کنین. از آخرم چند تا نکته که من همیشه به شاگردای خودم میگم. اول اینکه آهسته صحبت کنین، اصلا هیچ عجله ای نیست. دوم اینه که کلماتو بخش کنین، به خصوص اونایی که یا جدیدن یا براتون یه کمی سخت تلفظش. بخش کنین. ببخشید. قورباغه. این خیلی کمک میکنه. هر چند وقت خودتون رو ضبط کنین، گوش بدین. مطمئنم که خودتونم حس میکنین که اینو خوب گفتم، این تلفظشو درست نبود یا باید روش کار کنم، میتونم بهتر تلفظ کنم. و مطمئنم که با مرور زمان پیشرفتتون رو میبینین. به نظر من موسیقی خیلی مفیده برای یادگیری زبان، چون خیلی کمک میکنه با این صداها آشنا بشین، گوشتون آشنا بشه و کلا خب خیلی یاد میگیرین. و این کانال یوتیوب Persian Songs Explained که میدونم تو پیجم گذاشتم قبلا، فوق‌العاده است. پارسا اصلا خیلی عالی توضیح میده همه چیزو. مطمئنم که خیلی ازش یاد میگیرین. من خودم خیلی ازش یاد میگیرم. و از آخرم هیچ نترسین که تمرین کنین. ایرانی‌ها مطمئنم خودتونم میدونین خیلی دوست دارن وقتی یه کسی فارسی صحبت میکنه، حتی اگر فقط چند تا کلمه باشه، چون ایرانی‌ها اصلا هیچ انتظارشون ندارن. بنابراین وقتی یه کسی صحبت میکنه یا میخواد تمرین کنه خیلی خیلی خوشحال میشن و خیلی تشویقتون میکنن و منم همیشه دارم بدونین که دارم تشویقتون میکنم. اینم از درسمون. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردین. امیدوارم که براتون مفید بود. بازم اگر هر سوالی دارین یا اگر یک کلمه به خصوصی هست که هنوز براتون سخته، لطفاً تو کامنت ها برام بنویسین. من خیلی خوشحال میشم. اگر این ویدیو کمکتون کرد لطفاً دکمه لایک رو فراموش نکنین. فعلا تا درس بعدی، خدا نگهدار.